این ماشاءالله اینجیم درخت انجیر است. منیزی درخت انجیر زیاده ماشاءالله. این مونن ماشاءالله از کجا بر شده این درخت انجیر. باری از نزدیک توخ کنی. این سنگ در کجا هم در روک شده این کلان سنگ. چه کلان سنگ است در اینجا هم در روک شده. زوم کنم. این خوب کلان سنگ است ماشاءالله. اینجا هم در روک شده. باری پیش درخت انجیر این ماشاءالله بالکل از مابین سنگ بر شده درخت انجیر. این ماشاءالله خوب بار کرده این درخت انجیرم. این خوب بالکل از مابین سنگ بر شده این درخت انجیر ماشاءالله. وانا سنگرم چک کده. سنگرم چک کده ای درخت انجیر. او ای لبم چی؟ ای لبم چی؟ خطرناک غاره. بوری از نزدیک توخ کنی ما بین از یه گوی وان است نیست. ای آرام مشکله. اینجی نیه گو چیز. اوه اینجی توخ کنی. اوه یو قص کلان غیر نیه. اوه لبا پیش رفته. اوه نو زی لبا بال پیش رفته. این رفیقا ده اینجا یک دنه مار را زده. توخ مار را ای را زده رفیقا. تقریبا 3 فوت مار است. اینه تقریبا 3 فوت است. خاکستری مار است. بلیش گاه یک بلگ مرچه جمع شده. این از اینجی کٹ شده. خورده راییه. تقریبا 3 فوت است این مار. یعنی بوتم از مابین سنگ بر شده. توخ ماشاءالله چقدر خوب معلوم میده. اون پیش هم یک درخت انجیر است. از او پیش هم است. اون پیش یعنی درخت خشک شده. ای درختی توت بوده. ای درختی توت خشک شده. اینجا بچه برای خوب جای جور کرده ده. یعنی مگر خشک شده. ای یعنی دیگه درخت انجیر.
این انجیر کده ماشاءالله خوب بار کده ایم. اون پیشم درخت انجیر است.